بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز، انشاءالله به مقاله های ابو اسماء میخواهم پاسخ دهم. صحبت من امروز انشاءالله درباره مقاله های ابو اسماء هست و خاصتا درباره مقاله اخیرش که درباره امام دارمی رحمت الله علیه تهمتی باطل میکند، نسبت این امام بزرگوار به احترامی میکند. ولیکن قبل از آنی که به موضوع مقالش وارد شوم، یعنی به اصلی موضوع وارد شوم، میخواهم مسئله را از اولش آغاز کنم، زیرا که اگر این مسئله از اصلش فهمیده شود، بسیاری از شبهاتی باقی مانده ابو اسماء هم پاسخ می‌یابد. برای همینم خواهش میکنم اگر چندی که صحبت طولانی شود هم به دقت باشید. انشاءالله بعضی مسئله ها را به تفصیل صحبت میکنم و این صحبت برای برادرهای هست که طالب علم هستند، برای عوام الناس نیست، برای طالب علم ها هست. برای همین گاه و بعضی چیزها را اشاره میکنم و میگذرم به تفصیل. هر یک چیزی زیادتی که هست، تفصیلاتی که هست و اشاره انشاءالله اکتفا میکنم بعضیشه. برای همینم خوب دقت کنید. بارک الله فیکم. مسئله آغازش یا که اصلی مسئله این است که اهل سنت و الجماعت برای خودشان در موضوع اسماء و صفات منهج دارند. اهل سنت و الجماعت در موضوع ایمان به اسماء و صفات پروردگار منهجشان این است که از قرآن و سنت برای الله عزوجل صفتها را ثابت میکنند. وقتی که در کتاب الله یک آیه را میخوانند که الله درباره خودش خبر میدهد، به همون آیت ایمان میبیارند و به همون دلالتی همون آیت ایمان میبیارند، به اون معنی ایمان میبیارند، باور میکنند و همون صفت برای الله عزوجل ثابت میکنند. میگویند که بله پروردگار ما چنین است و چنان است، همچنانی که خودش در قرآن درباره خودش خبر داده. همچنین از سنت رسول صلی الله علیه و سلم اگر در حدیث درباره الله عزوجل خبر آمد، اون ایمان میبیارند. اون کلمه و اون عباره که رسول صلی الله علیه و سلم درباره الله خبر داده، معنی او را ایمان میبیارند. تأویل و تفویض و تعطیل نمیکنند، بلکه همون عباره را ایمان میبیارند. نزول باشد نزول، روی باشد روی، چشم باشد چشم، استوا باشد استوا، در کجا بودن باشد اگر در کجا بودن. همون چیزهایی که از رسول صلی الله علیه و سلم خبر داده و اون ایمان میبیارند. همچنانی که سلف میگویند امر روح کما جاءت، همچنانی که برای ما از سلف از رسول صلی الله علیه و سلم رسیده، همین طور اونها را روایت کردن میگیریم. ایمان میبیارند، قبولشان میکنند، اون صفاتها را برای الله عزوجل ثابت میکنند. نمیگویند که دستی او قدرتی او هست و نعمتی او هست، نمیگویند که روی به معنای ذات است، نمیگویند که چشم به معنای حفظ است و رعایت است و اینها هست. همچنانی که امام ابو حنیفه هم رحمت الله علیه در کتابش فقه اکبر همین چیزها را همین طور بیان میکند. نمیگوییم که دست نعمت است و قدرت است، بلکه دست است. و همین طور اهل سنت و الجماعت صفاتها را برای الله عزوجل ثابت میکنند و ایمان میبیارند. و این مسئله اول است، این نقطه اول است. و اما نقطه دوم این است که وقتی که اهل سنت و الجماعت برای این روش خودشان و برای این منهج خودشان میخواهند با اهل بدعت مناظره میکنند، برای خودشان امام و پیشوایشان معین میکنند. یعنی مثلا اگر ما اومدیم امروز با امثال ابو اسماء صحبت کردیم، گفتگو که کردیم، میگوییم که خب برادر ابو اسماء، این عقیده ما هست، از ان همین آیت و از ان همین سنت رسول صلی الله علیه و سلم ما برای الله فلان صفت ثابت میکنیم. ان همین آیت و ان همین حدیث ما تأویل نمیکنیم، تفویض نمیکنیم، بلکه این حدیث رسول صلی الله علیه و سلم ما قبول میکنیم و اقرار میکنیم. برای الله عزوجل ان همین صفتی که رسول خبر داده ثابت میکنیم و ما تفویض و تأویل و دیگر تعطیل و تشبیه و تجسیم نمیکنیم. خوب، دوم این است که ما برای چنین اثبات کردن ما، برای چنین منهج ما امام داریم. یعنی قبل از ما انسان‌های بودند که ان همین آیت و ان همین حدیث ان همین طور فهمیدن، بعد گفتن که الله چنین است و چنان است. ما از نزد خود هیچ کاری نکردیم برادر ابو اسماء.
ما وقتی که برای الله عزوجل یک صفت را ثابت میکنیم، میبینیم کتاب ابن بطنده، کتاب عثمان ابن سعید دارمی، کتاب خلال یعنی سنی امام خلال و کتاب سنی ابن ابی عاصم و کتاب مثلا خلق و افعال العباد امام بخاری و همین طور کتاب هایی که از سلف برای ما رسیده، کتاب های عقیدوی، ما از همون کتاب ها فهمی که سلف فهمیدند از آیات حدیث ها و برای الله عزوجل صفات ها را ثابت کردند و این کتاب ها را در رد اهل بدعت نوشتند، ما از همین کتاب ها پیروی میکنیم برادر. پس مشکل در کجا هست که امروز ابو اسماء می بیارد، یعنی فتنه میکند، مقاله می نویسد، این مسئله را برپا کردگی هست، فتنه را برپا کردگی هست که فلانی مجسم است و فلانی مشبه است و فلانی این است و آن است. خب اگر ما برایت اثبات کردیم که هر چی که امام بخاری در کتاب خلق و افعال العباد گفته است، ما همون عباره ها و همون کلمه ها و هر چیزی که در همون کتاب خلق و افعال العباد امام بخاری اومده، ما همون چیز پیروی میکنیم، از اون زیاد چیزی نگفتیم. و ما پیروی اقوال شیخ الاسلام ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب و دیگر نیستیم، بلکه هر چی که شیخ الاسلام ابن تیمیه میگوید همون چیزی هست که در سلف در کتاب‌های همین ابن بطه و دارمی و ابن خزیمه و این بزرگان اومده. پس مشکل در چی است برادر که تو امروز فتنه برپا میکنی؟ ما باری دیگر میگوییم هر چی که در کتاب سلف، در کتاب‌های سلفی که تو انکار کردن نمیتونی، این کتاب‌ها را همه قبولشون دارد که سلف کتاب نوشتگی هستند و اون کتاب‌ها در رد اهل بدعت نوشته شدگی هستند. و یک خطاگی دیگر داری که میگویی که بعضی از این کتاب ها سندش ثابت نیسته. تو برادر اشتباه میکنی و موضوع رو نمیفهمی. من اشاره کنم گذرم از اینجا که کتاب ها را سندش از سند حدیث فرق دارد. من فقط یک اشارت میکنم، کتاب ببین. در صحیح مسلم در مقدمه صحیح مسلم شرح نووی را ببین که نووی درباره کتاب ها را سندش چی میگوید و درباره حدیث ها را سندش چی میگوید. فرق دارد برادر. تو که جاهل هستی نمیدونی، آمدی و درباره کتاب ها آن قاعده ها را میگویی که درباره سند حدیث ها های. اون سند احادیث دیگر چیز است و احکامش و مثلا تفصیلاتش سند کتاب ها دیگر های. این موضوع رو و تفصیل وارد شو در مقدمه صحیح مسلم نووی شرح دادگی هست و قول ابن صلاح آوردگی های، اون خون. نمیدونی سخن نکن. بگذاریم از این موضوع. این کتاب هایی که هستن ما از اینها پیروی میکنیم. خب اون کتاب هایی که تو میگویی سندش ثابت نیست، تصور کن که ما اونها رو حذف کردیم. فرضاً اون کتاب هایی که تو میگویی که سندش ثابت نیسته، ما با تو راضی شدیم، اونها رو حذف کردیم. بیا برادر اون کتاب هایی که ثابت هستن در نزد من و تو هم میگویی که من پیروی اهل سنت و الجماعت هستم، ما هم میگیم پیروی اهل سنت و الجماعت هستیم. همون کتاب ها رو کو ببینیم. مگر میتوانی انکار کنی که کتاب ابن بطه، حالا ما درباره ابن بطه و امام دارمی صحبت میکنیم، لیکن من حاضر درباره اونها صحبت میکنم که اینها امام های ما هستند. تو نمیتوانی انکار کنی کتابشه. ابن بطه را ایبانش انکار کردن نمیتوانی و خلق افعال العباد بخاری را انکار کردن نمیتوانی و کتاب علوی امام ذهبی را انکار کردن نمیتوانی. یعنی اون ذهبیه که تو از کتابش مثال آوردی، حاضر اون رو میخونیم، اون چقدر رسوایی های تو رو بیان میکند، اون کتاب چقدر تو رو شرمنده میکند برادر، این قدر جهالتت. همون کتاب علوی که تو میگویی امام ذهبی در علو گفته، من اون ان شاء الله برات میگم در اونجا چی گفته چی میگوید. تو خبر نداری از اون کتاب. اگر همین کتاب قبول داشته باشی، من راضی هستم که با تو فقط در همین کتاب صحبت کنم. پس مشکل در چیه برادر که تو امروز فتنه برپا میکنی، برادرها رو مجسم میگویی و برادرها رو مشبه میگویی؟ پس مسئله این است که تو برادر این کتابها رو قبول نداری. برای خاطری قبول نکردن و برای خاطری از این مسئله برآمدن فقط یک علاج داری. یا باید قبول کنی یا باید یک علاج کرده نسبت این کتابها و نسبت این انسانها یگان بدنامی را نسبت دهی. این از سبب همه مشکلی هایی که ابو اسماء دارد، یعنی این همه فتنه که برپا کردگی است که دارمی فلان است و ابن بطه فلان است و اینها این و آن هستند، همش به سبب همین است که تو نمیخواهی که اقوال ابن بطه و اقوال امام دارمی را قبول کنی، چون که ابن بطه و امام دارمی در کتاب‌های خودشان با صراحت در مسئله اسماء و صفات صحبت کردگی هستند. این است مشکلی تو. مشکلی تو در آن است که این دو کتاب و این دو انسان، یعنی امام دارمی در کتابش ردی بشری مریسی و امام ابن بطه در کتابش ابانه،
مثل دیگر امام ها فقط روایت آوردگی نیستی. برادرای عزیز خوب دقت کنن این چیزه که دیگر امام ها، مثلا امام بخاری رحمت الله علیه در کتاب خلق افعال العباد حدیث ها رو روایت ها رو میبیارد، خودش شرح و تعلیق کم میدهد، بلکه باب نام میگذارد، همون باب گذاری را نام میکند، اون میگه که مثلا بابی فلان، بعد حدیث ها رو روایت میکند، حدیث ها رو همش میبیارد، اقوال سلف روایت میکند، خودش تعلیق نمی نویسد. اینها به خاطر همین میتوانند که سخنهای بخاری را تأویل کنند، گون که نه بخاری فلان مقصد داشت و فلان مقصد داشت. لیکن در کتابی ردی بشری مریسی امام دارمی چنین کار کردن نمیتوانند. میدونید به خاطر چی؟ به خاطر که عثمان ابن سعیدی دارمی، امام عثمان ابن سعیدی دارمی، نه این که فقط روایت میبیارد، بلکه در زیر اون روایت ها تعلیق می نویسد، در زیر اون روایت ها شبهات اهل بدعت ذکر میکند و اونها را رد میکند. همچنین امام ابن بطه رحمت الله علیه همین عادت دارد که او فقط گذشته نمی رود به روایت آوردن، بلکه تعلیق می نویسد، تعلیقا رو می نویسد. به همین سبب صراحت سخنهاش صریح هستند. به خاطر همین اینها دیگر علاجی ندارن جز این که نسبت این امام دارمی و نسبت اینها چیکار کنن؟ بدزبانی کنن. و من یک چیز در اینجا اشاره کنم که به خاطر ان همین امام ذهبی درباره امام دارمی میدونه چی میگود؟ میگود امام دارمی خار در چشم اهل بدعت بود. امام دارمی خار در چشم اهل بدعت بود. به خاطر ان همین اینها دارمی رو بد میبینن. سببی اساسیش ان همین است برادر عزیز که اینها دارمی و ابن بطه و امثال اینها سخنهاشون که صریح هست، اینها نمیتونن مثل دیگر امام ها سخنهاشون رو تأویل کنن. برای همینم اینها رو دیگر راهی نمیموند جز بدنام کردن. مشکلی در همین جهه. سببی همه این فتنه‌ای که برپا کردگی هست و درباره ابن بطه می نویسم میگوید و درباره دارمی می نویسم میگوید، این همین است. و شما وقتی که کتابی دارمی رو میبینید، قولهاش در مورد اثبات صفاتها قولهای صریح هستند و در رد اهل بدعت شبهاتشون بیان میکند. این از سببی دشمنی با ابن بطه و دارمی. و هر کسی که کتابهایی یا که سخنهایی ابو اسماء رو میخواند، گمان میکند که این دارمی کی باشد؟ یک انسانی گمراه و این ابن بطه کی باشد؟ یک کذاب و یک دروغگو این اون. و من درباره ابن بطه و درباره امام دارمی رحمت الله علیه و درباره کتابهاشون صحبت میکنم ان شاء الله حاضر، و مقام اینها چی مقام است و کتابهاشون چی گونه کتاب است و اینها اصلا یعنی در میان اهل سنت و الجماعت چی مقام و منزلت داشتن و کتابشون چگونه کتاب است و اون اقوالی که ابو اسماء نقل میکند از ذهبی دوامش چی سخنها گفتگی هست و اصلا ذهبی درباره امام دارمی و ابن بطه و اینها چی میگوید در حقیقت. بعضی جمله هایی که ابو اسماء اونها را نخونده یا که اونها را خوندگی هست و ترجمه شون نمیکند، همچنانه که در حق ابن بطه کردگی هست. انشالله من اینها را به تفصیل صحبت میکنم. این یکم صحبت من این است که این مسئله را انا همین قدر چیز فهمید حاضر شما که اصلی مسئله از اینجا هست. برای چی ابو اسماء این انسان ها را بد میبیند؟ اگر این انسان ها یعنی دارمی و ابن بطه انسان های بد باشند، آیا ابو اسماء راضی هست که در کتاب های غیر اینها صحبت کنیم؟ یعنی تصور کنید که دارمی انسانی بد بوده و ابن بطه انسانی بد بوده، همچنانه که ابو اسماء میگوید. ما انشالله حاضر با صحبت میکنیم در قسم دوم که در حقیقت اینها کی هستند، برای چی اینها خطی دشمنی میکنند، یعنی برای چی ابو اسماء با اینها دشمنی میکند این میگویم. لیکن من فقط میخواهم گویم که برای چی ابو اسماء دیگر کتاب‌های اهل سنت و الجماعت برای مردم نمیرسوند که آخر اهل سنت و الجماعت سلفی ما فقط ان همین عثمان ابن سعیدی دارمی و ابن بطه نبودن کتاب داشته باشن، یعنی کتاب‌های زیاد سلفی ما نوشتگی هستند. اونها رو چیکار میکند بعد؟ اونها هم مجسم هستند، اونها هم مشبه هستند، اونها هم مثل ابن بطه مورد اعتماد نیستن. یعنی در حق اونها هم میتوانی همین کار کردن برادر. پس من از برادرها خواهش میکنم که یکم اصلی موضوع رو فهمند. این مسئله از همینجا هست، خلاف ما از همینجا آغاز میشه. چون که وقتی که برادرها در مورد اعتقادشون در اعتقاد اهل سنت و الجماعت صحبت میکنن، از ابن بطه مثال میبیارن و از امام دارمی مثال میبیارن، میگوین که ببینید برادرها، ما اهل سنت و الجماعت در این موضوع فلان عقیده داریم
و امام ما امام دارمی چنین میگوید، میگوید از کتابش مثال میبرن و میگویند که مثلا امام ابن بطه در کتابی ابانه اش چنین میگوید، میگویند مثال میبرن. وقتی که ما چنین میکنیم ابو اسما چیکار میکند؟ ابو اسما مجبور است یا که سخنهای دارمی و ابن بطه را تأویل کند و نمیتواند، چون که اینها مثل دیگر امام ها فقط حدیث نمیبرن بلکه خودشون سخنی خودشون شرح میدهند، مجبور میشد یک راه دیگر باقی میماند. مجبور میشود میگوید که چی هستند؟ اینها انسان های مورد اعتماد نیستند، این کتاب ها پر از کفریات هستند، این کتاب ها پر از تجسیم هستند. به خاطر چی همش؟ به خاطر اینکه از قبول کردنی این کتاب ها جلوگیری کند. بارک الله فیکم. من این چیز خاتمه میدهم این قسم اوله، بعدا در قسم دوم و تفصیل درباره امام دارمی و عقیده‌اش و ابن بطه و اینها صحبت خواهیم کرد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.